سلام به طرفداران کانال دانستنی متنوع. امروز می‌خوایم ببینیم خرید اینترنتی بهتره یا خرید حضوری. مزایای خرید اینترنتی: صرفه‌جویی در زمان و هزینه رفت و آمد، مقایسه آسان قیمت‌ها و نظرات کاربران، تنوع بیشتر کالاها، امکان خرید در هر ساعت از شبانه روز. معایب: عدم امکان لمس یا امتحان کردن کالا، احتمال تأخیر در ارسال یا مشکلات در تحویل، ریسک خرید از سایت‌های نامعتبر، فرایند دشوارتر در مرجوع کردن بعضی کالاها. مزایای خرید حضوری: امکان مشاهده و تست کالا قبل از خرید، دریافت فوری کالا، ارتباط مستقیم با فروشنده برای پرسش و راهنمایی. و معایبش: زمان بر بودن و هزینه رفت و آمد، محدودیت در تنوع فروشگاه‌ها و قیمت‌ها، احتمال تصمیم گیری عجولانه بدون بررسی کامل. اگر به دنبال خرید کالای خاصی یا گران قیمتی هستید، مثل گوشی، لباس خاص یا لوازم خانگی، ترکیب هر دو روش، یعنی بررسی آنلاین و خرید حضوری یا بالعکس، میتونه مفید باشه. در خرید اینترنتی رعایت چند نکته میتواند از مشکلات احتمالی جلوگیری کند و تجربه خرید امن‌تر و بهتری برایتان رقم بزند. 1. انتخاب سایت معتبر: فقط از فروشگاه‌های شناخته شده و دارای نماد اعتماد الکترونیکی خرید کنید. آدرس سایت رو دقیقاً بررسی کنید تا مشابه سایت‌های اصلی نباشد. 2. بررسی مشخصه عکس‌ها و نظرات کاربران را به دقت بخوانید. اگر درباره کالای اطلاعاتی کمی دارید، قبل از خرید کمی تحقیق کنید. 3. بررسی نظرات کاربران: نظرات واقعی خریداران می‌تواند به شما در شناخت کیفیت و عملکرد کالا کمک کند. مراقب نظرات بیش از حد مثبت کلیشه‌ای باشید. ممکن است ساختگی باشند. 4. مقایسه قیمت‌ها: از چند سایت مختلف برای مقایسه قیمت استفاده کنید. قیمت خیلی پایین نسبت به عرف بازار میتونه نشونه تقلب باشه. 5. شرایط ارسال و بازگشت کالا: حتما سیاست‌های مرجوعی و بازگشت کالا را بخوانید. از فروشگاه‌های خرید کنید که امکان بازگرداندن کالا را دارند. 6. پرداخت امن: از درگاه‌های بانکی رسمی و امن استفاده کنید. اگر ممکن بود پرداخت در محل را انتخاب کنید. 7. نگهداری فاکتور در رسید خرید: بعد از خرید رسید و مشخصات سفارش را ذخیره کنید و در صورت نیاز بتوانید پیگیری کنید. 8. استفاده از اپلیکیشن یا وبسایت رسمی: برای فروشگاه‌های معروف بهتر است از اپلیکیشن یا آدرس رسمی آنها استفاده کنید، نه لینک هایی که از پیامک یا شبکه‌های اجتماعی ارسال شده‌اند.